سرزمین مرا از تواهی و دروغ از تواهی و دروغ و حسادت و خوشسالی و رسالت و خوشسالی آفت و شر جن و انس و شر جن و انس و هر پلیدی دور کن و هر پلیدی دور کن و در نور و شادی کجای ایران هستیم ما جناب؟ ما اینجا روستای بیاضه هست. هر شود که مرز استان خراسان جنوبی، استان یزد و استان اصفهان، در نقطه‌ای که به نام بیابانک در قدیم شناخته می شده، الان به نام بیازه. خاطر نشون میکنم که ناصر خسرو قبادیانی در سفرنامه‌ای که به این منطقه داشته از روستای بیازه اسم میبره و در واقع تو کتابش برای این روستا در اون دوره توضیحاتی رو داره که یکی از اسناد در واقع ما استناد به همین سفرنامه ناصر خسرو قبادیانی هست و البته خب پژوهشگرها و تحلیلگرای مختلفی از جاهای مختلف دنیا به اینجا آمدن. ارگی پشت سر من قرار گرفته. تمدن قناتی این روستا رو به واسطه این قلعه یا ارگ در واقع قلمداد میکنن. ابتداً قناتی بوده، آب رو هدایت کردن و از این آب قنات استفاده کردن برای ساختن خشت و گل و از این خشت و گل به تدریج طبقات اول بوکندهایی که در داخل قرار گرفته، طبقات اول قطر دیوارها قطورتر بوده، هر چقدر به سمت بالا رفتیم قطر دیوارها کمتر شده. نشون دهنده این بوده که اینا بناها رو استراکچر یا اون زیرساخت‌ها رو بهش فکر می‌کردن که حتما بر اساس اون علم مهندسی جلو برن که بتونن اضافه کنن. 6 طبقه بوده که متأسفانه 3 طبقهش به طور کامل خراب شده، تخریب شده، الان چیزی ازش باقی نمونده. اون 3 طبقه دیگه‌ای که باقی مونده اونها هم همونطور که مشاهده می‌کنید متأسفانه در حال تخریب هست. خندقی که سراسر این قلعه رو یا ارگ رو در خودش جا داده بوده قسمتی پر شده که متاسفانه این پرشدگی خندق نیروهایی که به دیوارها وارد می‌کرده باعث تخریب شده. امیدوارم که بتونیم نجات بدیم این قلعه، در واقع تنها قلعه خشتی ایران و جهان که کاملا خشتی است بدون پله. و در زمان حسن صبا هم این قلعه به عنوان مرکز دفاعی انتخاب شده بوده. بله، زمان اسماعیلیه به عنوان قلعه دفاعی بوده. کارکرد این قلعه هم دفاعی بوده هم مسکونی. داخل این قلعه شما میادینی می‌بینید که این میدون‌ها مرکز تجمع افراد بوده. چند تا چاه آب داشتن که آب خودشون رو در زمانی که خطر بوده و در قلعه بسته می‌شده اونها از این آب استفاده می‌کردن. راه‌های زیرزمینی یا راه‌های فراری داشتن داخل خود قلعه و همه اسلوب شهری که یا اسلوب زندگی که در روستا باید می‌داشتن در این قلعه یا ارگ برای خودشون فراهم کرده بودن و در مقابل یاغیان هم اینجا در واقع خیلی مقاومت می‌کردن. نایب حسین کاشی یه در واقع یاغی بوده که آخرین بار به این منطقه حمله کرده، این قلعه رو نتونسته فتح کنه. یه تاریخی بخوایم تعریف کنیم از روستای بیاضه، ولی این معماری که داریم چه تاریخی میشه؟ به لحاظ دوره تاریخی که اگر منظورتون باشه، کلا ارگ ها در زمان ساسانیان
ساخته شد. و البته این ارگ همونطور که خدمتتون عرض کردم چون زیر ساختش از روی شالهایی که ما بهشون میگیم شال، این قسمت ها رو شما که نگاه میکنید ظاهرا اطرافش رو حرف کردن به خاطری که اون منطقه یه منطقه برجسته‌ای بوده، بلندتر بوده، بتونن دیوارها رو روی قسمت‌های سفت و محکم قرار بدن. از این رو به دوره اشکانیان هم در واقع نسبت میدن و به هر حال میتونیم زمان ساسانیان و یه مقدار قبل‌تر اشکانیان رو هم در نظر بگیریم. آقا بفهمش بازون آقای به به. اینجا یه اتاقی داریم به نام اتاق دالون. اینجا تون دالونه، اینجا اتاق دالونه. این یک چرا زیبا. بله این ساعت زاده من بده. به که موسیقی زیبایی. خواهش کنیم موبایل ماست. این اتاق سه دریه. این سه دری هست. 5 دری داریم و 3 دری. این 3 دری ها. عالیه. به شانشینی. این اتاق سه دریه. سه تا در داره. ما 5 دری داریم و 3 دری. 5 دری داریم، 3 دری داریم. ما تو ایران 7 دری هم دیدم. آره. اصفهان. بله. اینجا خود دوباره یه اتاق دیگه برای انبار و اونها. حالا نکته جالب اینجا که فرق میکنه با این اتاق انباره. این ببینید آقای هاشمی، من این دوستانی که اومدن به عنوان چیز در استادای دانشگاه بودن میمدن اینجا صحبت کردن، گفتن پایه این خونه با قلعه یکیه و حتی ممکنه به حق‌آمدشون برسه. و که میگفتن قلعه رو چه حساب میگفت استاد زبردستی بود، 80 سالش بود، استاد دانشگاه تهران. میگفت ببینید این دیوار، پهنای دیوار رو ببینید، برای زدن این مقدار تاق این پهنه دیوار رو استفاده می‌کردن. آره. و بعد گفتن ببینید قناتو که جابجا نمیتونستن بکنن، خونه رو جابجا می‌کردن، خونه رو گذاشتن روی قناتی که ساختن، این خونه رو پیش گذاشتن روش با قلعه با هم دیگه. دقیقاً. آره و خیلی جالب بود، خیلی منطقی. ببخشید اینجا ما یه پایابی داریم. به. حالا اینجا خونه ارباب بوده و اینا. ما اینجا در بیاضه خیلی خانه‌ها نداشتیم. ارباب نمیدونم، حالا بالاخره اینجا اون خونه بوده که اومده آخرین این به اصطلاح آخرین خونه رو انتخاب کرده بودن اینجا. که ما که مثلا میگیم پدر من خیلی میگفت که اجداد ما اگر هم به اصطلاح خوانین بودن یا سلطانی بودن، مردم دوست بودن، این اثباتش خونه است که می اومدن خونه رو در آخرین، یعنی کثیف‌ترین آب رو برای خودشون انتخاب میکردن. این فرهنگ ماست. کسی که ادا بگیره نشونم میده دیگه. از خونه اینجا همیشه این آخرین پایابی بود، آخرین خونه و آخرین پایاب ده. از اینجا آب دیگه خارج میشه، وارد و میاد بیرون. بله. و این پله هم که میخوره به اهل خانه دیگه. بله این میخوره به خونه. مجدد میتونید تشریف برید بالا. بله. سه اتاق دیگه هم بوده. ببخشید. این اتاق زمستانیه. این تو زمستون هوای بهتری داره. اینجا حالا قبلا این میرفت پایین، 2 تا پله میخورد میرفت پایین. برای این اتاق زمستانی بود. خب بیشتر زمستانی بود. و این حالا دیگه ما هم سطحش کردیم. خودتون هم سطح؟ آره هم سطح شد تو این 40-50 سال. وگرنه 2 متر 1 متر 70 سانتی میرفت. این هم که ما سویتش کردیم، آشپزخونه دودی بوده. حالا ما فعلا سویتش کردیم. حالا اونجا تنوری بوده، از اون برم به باغچه پشت راه داره که حالا بعدن سرعت جالبه. بله. و اصلا نمیاد به اینجا. این همه اتاق اصلا ببینید 2 طبقه اینا خراب شده. 17-18 تا اتاق داشته اینجا. این دوباره یه اتاق دیگه است. ایوان اول ما اینجا، اول شما ویوی ایوان شما اهل شمال هستید. سرسبزی زیاد دارید. انتظار داره بیاید تو کویر
با خشکی برخورد کنید دیگه. تشریف دارید واقعا شما تو شمال رود سرتون همچین ویوی بهتر از این دارید واقعا. نه والله انصافا خب همینه دیگه. باغ سرسبزی. خب این دیگه رو به دشت کل بیاضه است و دشت بیاضه شیب داره. یعنی دقیقاً یک شما در مرکز در دل کویر یه پنجره زدی به شما. روز پنجره به شما یه بیرون زدی به شما. حالا اینجا بادگیرشه. اینجا به قول معروف بادگیر. اینجا بادگیره که حالا اومدن بله. لذت می‌برن اینجا. حالا لذتیشون اینجا انجام دادن. اینا هم اتاق، اون چونه بوده، اون اتاق بوده، اتاق. اینها رو در بعد از انقلاب اومدن خراب کردن. بعد میاد اینجا به قول معروف مهمانخانه ماست که دعوتی اگر. اینجا اتاق‌های خیلی قشنگیه. من خیلی اینا رو دوست دارم. به به. اینجا هم همون شکل منظره رو داره. زیادم خنکه. آره، خنک هم هست. اونورم به همین شکل. بعد اینجا از خونه خارج میشیم میریم جلو حسینیه. جدا؟ بله این همش. یعنی اینجا الان ما اومدیم داخل خونه، از اینجا دوباره خارج میشیم. بله ببینید اینجا رو میبینید تا جایی که این آقایون وایسادن اینجا باغچه اینجا بوده. خب این یعنی تو خیابون نبوده که باغچه اینجا بوده. عجب سرسبز اینجا. یه مدا خوش شد دیگه. ندایی بند از خراب شد. این الان در واقع خارشتور داره میخوره. اونایی که روش سبزه قشنگ سبزا رو میخوره. آره دقیقاً می‌بینید. و جالب بوته رو از بین نمیبره. سلام. خسته نباشی. چرا آقا خیلی هم خوشتیپی این ماشاءالله. آقا مجید ما پدر هستی بود که به عنوان دختر امروز بود. به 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 به. خدا حفظش کنه انشالله. خیلی بسیار آدم زحمتکش و محترم از محیطبانای بیاضه. بله محیطبانم هست. بسیار عالی. حیات وحش مثلا بز و کل و میش و قوچ و جبیر اینجا ده آهو نداره. جبیر داره یه نوع اما آهوه. عزیز جان نمیدی امروز؟ من امروز اصلا درگیر اینا بودم. ما ازت تقدیر تشکر کردیم. قربونه دسته متر یعنی چای اصلی. بیاد که ببینید و این روستا خدمت بسیار زیادی داره. بر اساس قنات و سفالینه‌هایی که در قنات بوده بین 4 تا 5000 سال خدمت قائل شدن برای قنات. خود این قنات از این کوههایی که پشت سر من قرار گرفتن آبش تامین می‌شده. شامل 2 رشته قنات شور و شیرین بوده که در گذشته‌های دور ظاهراً آب قنات شور به سمت راست، در واقع به سمت راست میشه، آب شیرین سمت چپ من میشه اگه من برعکس. ما یا آب شیرین داشتیم یا آب شور. و این دوتا مسیر آب زیرزمینی رو شناسایی کردن، هر دو رو با هم ادامه دادن، در یک نقطه اینها رو به هم متصل کردن که اون نقطه شده آبشار زیرزمینی. آب شور رو در ارتفاع در عمق 5 متر آوردن پایین، به آب شیرین متصل کردن. آبشار در واقع مصنوعی زیر زمین رو در بین 4 تا 5000 سال پیش اینها طراحی و در واقع اجرا کردند و آب زیر زمین در قنات شیرین رو تقویت کردن، حجم آب رو بالا بردن و باعث شد که بتونن از این آب در خدمات کشاورزی، دامپروری، حتی برای شرب استفاده کنن که ما در
ادامه 9 چاه پشت سر اون قرار داره. این چاه‌ها در سطح زمینه، در زیر زمین هم از این چاه‌ها استفاده می‌کردن و با نظم هندسی که برای خودشون ایجاد می‌کردن و نقشه‌های زیرزمینی و روزمینی که داشتن، از زیر هم اینها رو به هم متصل می‌کردن و در به صورت موازی با سطح آب‌های زیرزمینی، نه اینکه به آب‌های زیرزمینی صدمه‌ای وارد بشه و حجم اونها رو کم بکنه، بلکه یک انشعابی از اونها ایجاد می‌شده و به صورت موازی با سطح زمین و با سطح آب‌های زیرزمینی اینو هدایت می‌کردن که این یکی از اون ما مسیر اینو بخوایم ادامه بدیم فکر کنم همین راستا میشه. همین راستا میشه. بله، شما همین راستا رو باید ادامه بدیم به سمت بالا بریم، یعنی و همین هم به سمت پایین بریم به سرچشمه قنات یا مظهر قنات میرسیم. بله. اومدیم توی کوچه پس کوچه های روستای تاریخی بیاضه. درسته؟ خلیل دوست جدید ما و همکار و خوش‌ذوق فیلمساز. بسیار عالی. به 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 به. خودت بازسازی کردی دیگه؟ اونجا هم یه صفحه در آوردی. خیلی خونه پدری بوده یا چیزی بوده یا نه خریدی؟ نه خریدیم ولی قدیمیه. خریدی قدیمیه خودتون بازسازی کردی؟ آره خودمون بازسازی. خیلی از ثابت‌ها من شنیدم خراب شده. آره درست. و اینایی که الان مونده مثلا صاحباش مثلا قصد ندارن چیز کنن، بازسازی کنن یا مثلا مرمت کنن. بیشتر به خاطر اینه که مثال همه خونه افتاده توی ارث و وراثتی، می‌بینی هر خونه می‌بینی 50 تا 100 تا وارث داره، برای همین یه خورده وضعیت حل شد، مشکل پیدا شد. مشکل اصلا این وراثت ما اگه واقعا بشینن با هم کوتاه بیان کنار بیان هر چی بتونیم این داشته هامون حفظ کنیم و همین قدریه که قدرش می‌بینیم. ما الان تو اطراف قلعه هستیم دیگه. بله بله درست. اینجا محله بونده بهش میگن. این مسجد قدیم، مسجد اون رو ببینید خیلی اینه مسجد؟ آره خیلی قشنگ. بعد یه ثابت میخواد میرفت توی خود مسجد دیگه ها؟ آره تمام آبادی ما ثابت بوده، فقط شما بالا حیات خونه ها رو میدید مثلا همه کوچه ها پوشیده مثلا همه ثابت بوده. مثل این بخواه بعدشان بزنم ببخش بکنم رد بش این پله میخورده میرفته رو پشت بوم. و اینجا حالا این قسمتش گرد شده، شما اینجا ببینید، شما این منظره ببینید، این چیز قدیمی شده. به این از داخل اتاق اینجا قسمت زمینه رو بیرون. زمینه است. به چقدر اومدیم پایین. اینجا یه چیز میخورده میرفته تو اون اتاق. بله درست. و اینجا فکر کنم هواکشش بوده دیگه به بیرون. آره دیگه آره حالا پوشوندن روشو. بگیم چقدر زیباست. این خونه الان فکر کنی چند سالش باشه با این سقفی که از آشپزی و این چیزا دوده شده. ولی باید دست کم 200 سال 200 داره. آره راحت داره. الان هنوزم به اون مسجد استفاده میشه دیگه. آره هنوزم گاهی اوقات پیرمردی پیرزنی.
بعد به ورود دوستان متوجه شدم یه نکوداشی از یک آیین قدیمی در واقع اینجا انجام میشه، آیین کوزه برانی. توضیح کوچولو در پاسداشت آب و قنات کهن بیاضه هست که در واقع ما هر ساله یک مراسمی رو به عنوان آیین کوزه بران داریم که دختران کوزه به دست از درون قنات بیرون می آیند و آبی که در داخل کوزه دارند به نشانه احترام پای درخت نارونی که جلوتر از این نخل ها قرار گرفته می ریزند و سپاسگزاری خداوند رو انجام میدن و دعایی برای نزول برکت و رحمت به این منطقه و سپاسگزاری میکنن از گذشتگانی که این بناها و این زحمات رو کشیدن و به آیندگان هم این پیام رو منتقل میکنن که اینها غنیمت هایی از گذشته بوده، ما در حفظ و نگهداری اونها باید کوشا باشیم و در حال توسعه این در واقع فرصت ها و این پتانسیل ها باشیم.